Assalomu alaykum do'stoni aziz. میخوام در این ویدیو با شما یک خبر نخشه رو از یک گوشه استانبول رسونم. دوستان عزیز، شاید که بیشتری از شما در شبکه‌های اجتماعی دیدید که با یکی از رایون‌ها با یک چند رایون‌های استانبول چه خیلی آبشویی شد، یعنی آفت طبیعی اومد، یعنی سیل. دوستان عزیز، یک چند رایون‌های استانبول رو سیل زیر کرد، یعنی آبشویی شد. این رایون‌های حلقله، اردنبودگاه و کوچک چکمجه هستند که متاسفانه خیلی ضرر کلان رساند. سیل با شدت آمد. در بعضی جاها گفته می شود که سیل با مانند دریا آمد، حتی بلندیش تا 2 متر هم بود. سیل حتی به درون دکان‌ها و خانه‌ها در آمده، بسیاری از جایها را ویران و آلودگار کرد و زیان خیلی کلان رساند. دوستان عزیز، در نتیجه این سیل زیاده از 10 نفر غیب زد که حالا هیچ درکی نیست و زیاده از 5 نفر زخمی شدند و متاسفانه 2 نفر که آنها داماد و عروس بودند جان باختند. دوستان عزیز، در آخر ویدیو پارچه‌هایی که با ما ارسال شد از همین حادثه سیل میگذارم، مرحمت تماشا کنید. دوستان عزیز، خود را احتیاط کنید. هر کجایی که باشید، در غریبی، در مهاجرت، خود از آن را احتیاط کنید. مرحمتان با خدا. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dereye bak. Nasıl taştı? Her taraf su, sel, arabaları götürüyor sel. Allah sen yardım et ya. Giriş katta oturanlara, bodrum katta oturanlara. Bak araba kendi kendine gidiyor, görüyor musun? Bak şu araba var ya, bak sürükleniyor. Bak araba sürükleniyor. Ay kaçında? Hiç bilmiyorum ayın kaçında. Abi tünel göl olmuş. Gidemiyoruz. Hadi gidelim.